آیا تا به حال درد یا سوزش در ناحیه معده را تجربه کرده اید؟ این مشکل ممکن است ناشی از زخم معده باشد. زخم معده به جراحات گفته می شود که در پوشش داخلی معده یا ابتدای روده کوچک ایجاد می شوند و می توانند باعث درد، سوی هاضمه و حتی خونریزی شوند. یکی از دلایل اصلی زخم معده باکتری به نام هلیکوباکتر پایلوری یا همان اچ پایلوری است. این باکتری می تواند در محیط تیزابی یا اسیدی معده زنده بماند و با تخریب پوشش محافظ آن باعث ایجاد زخم شود. اچ پایلوری از طریق آب و خوراک آلوده یا تماس نزدیک به فرد مبتلا منتقل می شود. علائم زخم معده شامل درد یا سوزش در شکم، نفخ، تهوع و کاهش اشتها است. گاهی این درد بعد از غذا شدت می یابد و گاهی کاهش پیدا می کند. برای تشخیص دقیق دکتر ممکن است آزمایش خون، تست تنفس یا اندوسکوپی انجام دهد. درمان زخم معده معمولا ترکیبی از دواهای ضد اسید و آنتیبیوتیک برای از بین بردن اچ پایلوری است. تغییر سبک زندگی نیز اهمیت زیادی دارد. پرهیز از خوراکی‌های تند و چرب، کاهش کافئین و ترک سیگارت می تواند بر روند بهبود کمک کند. درمان به موقع بسیار مهم است، زیرا عدم درمان زخم ممکن است باعث خونریزی یا سوراخ شدن معده شود که نیازمند جراحی خواهد بود. پیشگیری نیز کلید سلامت معده است. شستشوی دستها، مصرف آب سالم، رعایت بهداشت خوراکی و خودداری از مصرف درازمدت داروهای ضد التهاب غیر استروئیدی می تواند خطر ابتلا را کاهش دهد. معاینات دوره‌ای و مراجعه به دکتر در صورت بروز علائم اهمیت زیادی دارد. در پایان، زخم معده بیماری قابل درمان است. با رعایت نکات بهداشتی و درمان صحیح می تواند درد و عوارض آن پیشگیری کرد و زندگی سالم و راحتی داشت.